میخوای یه آش درست کنی که نه خیساندن میخواد نه چند ساعت پخت؟ بیا تا بهت یه آش یاد بدم که نه تنها حبوبات کمی داره بلکه در کمترین زمان ممکن آماده میشه. اول از همه یه دونه پیاز رو به صورت نگینی خرد کردم. بهت قول میدم بعد دیدن این ویدیو سریع دست به کار بشی و این آش خوشمزه رو درست کنی. پس تا انتهای ویدیو با من همراه باش. پیاز رو همراه با مقداری روغن تفت دادم تا سبک و طلایی بشه. حالا نوبت ریختن سیره که باعث میشه بوی آش تا سر کوچه بره. 3 حبه سیر رو پوره کردم و ریختم داخل تابه. سیر اگه به درستی تفت بخوره و نسوزه، عطر و طعمش داخل غذا هوش از سر آدم میبره، پس حواست باشه نسوزه. بعد بهش زردچوبه و فلفل سیاه زدم و همه را با هم تفت دادم تا عطر ادویه ها آزاد شه. راز سریع بودن این آش همینجاست. من نخود را از قبل پختم و داخل فریزر گذاشتم. برای لعابدار شدن آش من حدود 2 قاشق غذاخوری جوپرک ریختم و یه هم زدم. نمک غذا رو همینجا اضافه کردم و هم زدم. بعد روش آب جوش ریختم. زیاد آب نریزید چون نخود از قبل پخته شده. فقط در حدی که جوپرک داخل آش نرم بشه. کلاً این آش آبکی نیست. 2 تا فلفل عنابی هم انداختم داخل آش که یه تندی ریزی داشته باشه. شما اگه مزه تند دوست دارید میتونید فلفل رو پودر کنید. بریم سراغ سبزی آش که فقط 2 قلم سبزی هست، گشنیز و جعفری. خورد کردم و 20 دقیقه قبل سرو ریختم داخل آش. اینجا جوپرک کامل نرم شده. وقتش سبزی آش رو اضافه کنیم. سبزی رو اضافه کردم و یه هم زدم تا همه جای آش پخش بشه. مزه هر آشی به اون کشکی هست که بهش اضافه می‌کنیم. 2 قاشق غذاخوری کشک رو همراه با نصف پیمانه آب رقیق کردم. بعد ریختم داخل آش و هم زدم تا کشک یه غل ریزی بخوره. بعد از اضافه کردن سبزی و کشک 20 دقیقه زمان لازمه تا آش حسابی جا بیفته. اگه عطر این غذا به دلتون نشست خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و برای دیدن آموزش‌های بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید. به به، ببین چی شده، یه آش خوشمزه و خوشرنگ که با کمترین مواد و کمترین زمان آماده شد. امیدوارم شما همین آش خوشمزه رو درست کنید و کنار عزیزانتون نوش جان کنید. کامنت ها برام بنویسید اسم این غذا آش بود یا خوراک نخود. داخل کانال کلی غذای خوشمزه و راحت با حبوبات هست. لینک پلیلیست رو میذارم داخل دیسکریپشن. دوست داشتی یه سر بزن. تا ویدیوی بعدی دلتون شاد و غذاتون خوش‌طعم.